سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. امروز قراره با هم دیگه کار خلاقانه انجام بدیم و ساعت دکوراتیو بسازیم. برای این کار شما احتیاج دارید به کاشی که میتونید کاشی‌های پرسلن پخت بالا را از بازار تهیه کنید و بدید مرکزش رو براتون سوراخ کنند. همچنین احتیاج داریم به پیستوله و رنگ‌های میناکاری. اگر رنگ‌های میناکاری رو نمیدونید که چجوری درست کنید، من قبلا توی کانال نحوه درست کردنش رو به طور کامل توضیح دادم که لینکش رو این بالا براتون میذارم که بهش سر بزنید. در واقع ما میخوایم با لعاب هامون همون کاری رو کنیم که توی تکنیک آبستره با رنگ‌های آکریلیک انجام میدیم. پس برای این کار با ما همراه باشید. چون میخوایم با لعاب هامون بازی کنیم، باید سطح کاشیمون با زمین یا روی صفحه گردون فاصله داشته باشه. به خاطر همین من روی صفحه گردونم لیوان گذاشتم و کاشی رو روش قرار دادم. خب بریم شروع کنیم بازی با لعاب هامون که کاملا سلیقه‌ای شما میتونید این لعاب ها رو روی کاشیتون بریزید. من رنگ سرمه‌ای، سفید و الان رنگ قرمز و رنگ زرد رو میخوام با هم ترکیب کنم. خب حالا شروع میکنم به کمک باد پیستوله اینها رو حرکت میدم. ما میتونیم بازی با این رنگ ها رو تا اونجایی که مورد پسندمون باشه ادامه بدیم. خب شما علاوه بر این میتونید روی کارتون انواع اقسام اکسیدها هم به صورت پودر بپاشید و افکت های جذاب به کارتون بدید. الان من اکسید مسم رو به حالت پودری روی این میپاشم. خب حالا اجازه میدیم کاشیمون رنگ‌های روش کامل خشک بشه. بعد شروع میکنم به تمیز کردن کناره‌های کاشی و اگه زیر کاشی هم لعابی شده بود زیرش هم تمیز میکنم. خب من کاشیمو کنارهاشو زیرش رو این قسمت مرکزیش رو همه رو لعابهاشو پاک کردم. حالا اجازه میدم تا کامل کاشیمون و لعاباش خشک بشه. بعد قرارش میدم داخل کوره تا تو دمای 1000 درجه بپزه. بعدش برمیگردم پیشتون با نتیجه کار. خب دوستان اینم از نتیجه بعد کوره کاشیمون که بعد از پختش به این زیبایی شدش. شما با استفاده از این تکنیک میتونید کلی کاشی‌های تزئینی بسازید که تک نسخه‌اند و جایی ازشون پیدا نمیشه. حالا میایم بقیه اجزای ساعت رو به این وصل میکنیم. حالا شما هم میتونید این ساعت رو به همین حالتی که هست عقربه و موتورش رو وصل کنید استفاده کنید. هم میتونید مثل من یه قاب چوبی زیبا براش انتخاب کنید و نصبش کنید. ببینید وقتی قاب چوبی رو روش میندازیم چقدر کارمون زیباتر و شکیل‌تر میشه.
برای قسمت عقربه هاش میتونید عقربه هاش رو از بیرون تهیه کنید و به کمک چسب 1 2 3 روی کارتون فیکسش کنید. خب دوستان، اینم نتیجه ساخت ساعت دکوراتیومون. امیدوارم همراه من این ساعت کاربردی و زیبا رو بسازید و مثل من از پروسه ساختش لذت ببرید و ممنون میشم که با لایک و فرستادن این ویدیو برای دوستانتون ازمون حمایت کنید. اگه هنوز عضو کانالمون نشدید ممنون میشم که کانالمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید تا از آموزش‌های جذاب و کاربردی دیگه‌مون جا نمونید. پس توی ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا خداحافظ.